درود میگم به همه فارسی زبانان در سراسر گیتی که بیننده برنامه های هفتگی جنبش رنسانس ایرانی هستند و همینطور درود و خوش آمد میگم به دکتر آرتمیس اهورا. آرتمیس جان خوش اومد. درود بر شما بانو افسانه گرامی و درود بر همه بینندگان و شنوندگان برنامه های جنبش رنسانس ایرانی. سپاس از شما بانو آرتمیس. دوستان امشب در مورد ناسیونالیسم چیست و چرا ناسیونالیسم برای جهان امروز مفیده؟ میشنویم صحبت های شما رو بانو آرتمیس عزیز. سپاسگزارم ازتون بانو افسانه گرامی. این جستار خیلی جستار مهمی است، شاید بیشتر از اون چی که تاکنون در موردش صحبت شده باید باز بشه و برای بسیاری از کسانی که درباره این گونه مسائل دارن در دنیا امروز صحبت میکنن توضیح داده بشه، به خاطر اینکه خیلی اهمیت داره که ما مفاهیم رو درست بدونیم و بار معنایی پشت هر واژه رو بدونیم و اینکه چرا بعضی از این مسائل خیلی مهمه که برای امروز جهان درست فهمیده بشه و چرا بعضی‌ها میان و این واژگان رو عوض میکنن به نفع خودشون، برای اینکه مثلا یک ویژگی رو بکوبند یا بد نشون بدن و چرا این کار رو میکنن. اصلا تعریف ناسیونالیسم رو از اینجا آغاز میکنیم که ناسیونالیسم به عنوان عشق به فرهنگ ملی، به زبان، به تاریخ، به اون بنیانهای اندیشه و هویت ملی یک ملت، به همه آنچه که مراسمشون، جشنهاشون، تعطیلاتشون و مناسبتهای گوناگونی که بین افراد یک ملت در یک کشور انجام میشه رو علاقه داشته باشن کسانی، به اون میگن فردی که حس ناسیونالیستی داره. در واقع ملی‌گرایی به معنی نفرت از خارجی ها یا فرهنگ های دیگه نیست اصلا، بلکه در واقع ابراز عشق به همیهنان شما یا بین یک افراد یک ملت و هر آن ویژگی که اون ملت داره بر اساس ویژگی های مشترکی که اون یک ملت خاص داره. ناسیونالیسم در واقع یک ایدئولوژی طبیعیه که برای شاید هزاره ها با انسان ها بوده و در بیش از زمانی که کشورها تشکیل شده در بیشتر کشورها و دولت ها در طول زمان دیده شده و بیان شده. و اگرچه که البته ناسیونالیسم یک حس طبیعی است و در سراسر تمدن بشری هم وجود داشته، اما سیاست دولت ها نقش مهمی داره در پرورش این حس ناسیونالیستی و اینکه در واقع آموزشش بدن به شهروندان و اخلاقی که حول و حوش حس ناسیونالیستی یک ملت وجود داره. در واقع حس ناسیونالیستی میتونیم بگیم بدون یارانه های دولت و کمک های دولت و پشتیبانی دائمی یک دولت از نظر فرهنگی و از نظر گسترش دادنش به جامعه، از سنین پایین در بین کودکان در واقع باید انجام بشه تا این حس ناسیونالیستی شکوفا بشه. در واقع کسانی که به این ناسیونالیسم یا حس ناسیونالیستی اعتراض می کنند رو در واقع حتی فقط با همین تردیدی که در واژه ناسیونالیسم می خوان ایجاد کنند تو ملت ها، صدمه های زیادی می تونن به شهروندان یک کشور وارد بکنن. در واقع باید این نکته باز بشه که در واقع بسیاری از مردم در دنیای امروز، بسیاری از جریان‌ها تلاش می‌کنند که بگن ناسیونالیسم ذاتاً نظامی‌گراست و غیر دموکراتیکه، یعنی غیر از اینه که ببینن که مردم یک جامعه چی می‌خوان یا چی نمی‌خوان و می‌خوان نشون بدن که ناسیونالیسم یک جوری نژادپرستانه است.
به طور کلی در واقع باید یادمون باشه که خیلی این سوگیری ناعادلانه است که بیان بگیم ناسیونالیست نجات پرستی است یا ناسیونالیست نظامیگری رو ترویج میکنه، یا این که بگیم که مثلا نجات و یا قومیت حصلی اصلی ملیگرایی رو تشکیل میده. برای چی؟ برای این که ما میدونیم فرهنگ و سایر اشتراکات مردم در یک کشور یا در یک برحال محیطی که زندگی میکنند هست که یک ملت رو گرد هم میاره و یک ملت رو در کنار هم نگه میداره و یک پارچه‌شون میکنه. و در واقع ناسیونالیسم به معنی این که ما یک نژاد یا یک قوم یا یک قبیله خاصی رو بخوایم ترویج و ترغیب کنیم نیست. به طور کلی ناسیون یا نیشن یه ریشه لاتینی داره به معنای زاده شدن یا به دنیا آمدن. این نشون میده که حس ناسیونالیستی یک حسی است بر مبنای اینکه شما در کجا، در چه فرهنگی، در چه موقعیت جغرافیایی و سیاسی به دنیا آمدید و این برای شما و ملت دیگه و افراد دیگری که در دوروبر شما در همون جغرافیا، در همون فرهنگ، در همون کشور در واقع به دنیا آمدن یک سری اشتراکات ایجاد میکنه و یک حس علاقه به این اشتراکات. بنابراین هیچ ربطی به نژاد ستیزی، نژاد پرستی، دشمنی با دیگران یا حمله نظامی به این ور یا حمله نظامی به اون ور نداره. در اسرائیل یک دانشمند علوم سیاسی هست به نام آزارگات. این فرد میاد میگه که در واقع ناسیونالیسم یک ایده ایست به معنی قومیت سیاسی. یعنی میخواد بگه که ناسیونالیسم در واقع یک مفهوم بیشتر از این که مفهوم نژادی و قومی و این حرفا داشته باشه، در واقع یک ایده سیاسی است برای افرادی که در یک کشور و یک فرهنگ مشترک زندگی میکنن و در واقع دولت هایی که از اون ایده فرهنگی و مشترک ایجاد میشن که میتونه این حالت ناسیونالیسم رو به صورت یک اندیشه سیاسی هم در بیاره و منافع ملت خاصی رو نمایندگی بکنه. که این خیلی هم حرف خوبی است، خیلی هم ایده خوبی است برای اینکه جامعه مدرن امروزه به ویژه جوامع مدرن در واقع ایده های قوم پرستی یا ایده های تضاد و ستیز با اقوام دیگر رو بر نمیتابن و افرادی که حس ناسیونالیستی دارن چون یک اندیشه سیاسی کلی رو برای کشورشون در نظر میگیرن به معنی این نیست که بخوام بگن ما ملت بهتری هستیم، شما ملت بدتری هستیم، بلکه ناسیونالیسم در دنیای مدرن امروز همون جوری که البته ما ایرانیان در درازای تاریخمون مفهوم ناسیونالیسم برامون اصلا همین بوده، تازه جوامع مدرن دارن به اونجا میرسن که بفهمن که این حس ناسیونالیستی به معنی علاقه به فرهنگ ملی، به معنی علاقه به ویژگی های ملی یک ملت، یک کشور، یک در واقع حوزه جغرافیایی و سیاسی است، در حوزه مرزهای جغرافیایی و سیاسی است که افراد اون چیزی که خودشون دارن رو بهش علاقه دارن و اون رو نگهداری و نگهبانی میکنن و اون رو به سایر مردم جهان نشون میدن. این مفهوم ناسیونالیسم در واقع جهان مدرنه که خیلی هم مفهوم خوبی است و البته ما ایرانیان در درازای تاریخ ناسیونالیسم برامون همین مفهوم رو داشته. ما هرگز به خاطر اینکه با فرهنگ ملیمون، با فرهنگ و حالا ایدئولوژی ملیمون، ایدئولوژی و باورها و جهان‌بینی‌های فرهنگی خودمون علاقه داشتیم، به خاطرش هرگز نیومدیم ملت‌های دیگر رو قلقم
کنیم، ملت‌های دیگر رو بکشیم، یا بیایم فرهنگمون رو به زور در حلقوم ملت‌های دیگه با شمشیر یا با زور یا با جنگ یا با کشت و کشتار یا بیرحمی بخوایم به حلقوم ملت دیگه فرو کنیم و بگیم که همین که ما داریم خوبه و شما باید عین ما زندگی کنیم وگرنه ما شما رو از بین میبریم. بنابراین ناسیونالیسمی که ما ایرانیان داشتیم همواره یک ناسیونالیسم فرهنگی بوده و یک ملی‌گرایی سالمی بوده و هیچ نوع تأثیر یا نگاه به اصطلاح نژاد پرستانه یا نژاد ستیزانه یا نمیدونم در واقع ریشه های قومی قبیله‌ای نداشته که بخواد به خاطر اون دیگر ملت‌ها رو سرکوب و نابود بکنه و فقط آنچه که خودش داره رو به ملت‌های دیگه باید بپذیریم، بگه بپذیرین وگرنه باید حذف بشین. کاری که می‌بینیم خیلی از ایدئولوژی‌ها در سراسر جهان انجام دادن، مثل ایدئولوژی کامیونیسم، ایدئولوژی‌های اسلامی و ایدئولوژی‌های دیگری که شما می‌بینید که هیچ همدلی ندارن با ملت‌های دیگر و هیچ مشترکاتی هم بین خودشون و اونها حس نمی کنن و در واقع میشه گفت تلاششون بر این هست که یک جوری بقیه رو به خاطر در واقع اندیشه خودشون حذف بکنن، یا اینکه دلشون بخواد که فقط دیگران بخشی از اینها باشن و به خاطر اون مثلا حمله نظامی به کسان دیگه بکنن و بیان و بقیه رو بخوان به زور زیر چتر اندیشه و عقیده و در واقع ارزش‌های ملی خودشون قرار بدن. حالا اینکه در دنیای امروز شما میبینید که میان برای اینکه در واقع ناسیونالیسم رو بکوبن میان و چگونه از تاریخچه جهانی اندیشه های ناسیونالیستی به عنوان نمونه میارن برای اینکه بگن بده. به عنوان مثال خیلی اوقات میان و به اندیشه های فاشیستی به اصطلاح حزب فاشیست اسپانیا اشاره میکنن، یا میان به حزب نازی اشاره میکنن و میگن اینها چون اهل تاکید و توجه و ترویج ناسیونالیست بودن، بنابراین هر جایی که در جهان ناسیونالیست ها باشن یه همچین اتفاقاتی در اونجا میفته. در حالی که ما میدونیم که ویژگی‌های حقوقی، رفتاری و در واقع انعطافی که ناسیونالیسم در مثلا ایران به طور تاریخی داشته هیچ ربطی به حمله های نظامی یا به حذف کردن قومی یک ملت دیگه، حالا مثلا اون چی که در سیستم نازی ها میبینین یا در فاشیست ها در اسپانیا کلن دیدیم، به اونها هیچ ارتباطی نداره و در واقع اصل در فرهنگ و ناسیونالیسم ایرانی بر شهروندی و احترام به نهادهای ملی و احترام به ارزش‌های ملی بوده و به هیچ عنوان نمی اومدن کسانی که در زیر شهروندی ایران زندگی می‌کردن و نامشون شهروند ایرانی می‌شده، حتی اگر ایرانی نبودن زیر امپراتوری ایران اداره می‌شدن، حذف بشن یا از حقوق شهروندی خودشون محروم بشن و با سایر مردم ایران، یعنی سایر ایرانی‌هایی که حتی زاده و بزرگ شده ایران بودن، بین اینها و اونها تفاوتی بگذارن. در یک کشوری مثل آمریکا که بر اساس ایدئولوژی در واقع احترام به قانون و احترام به حالا ملت‌هایی که وارد این کشور شدن به صورت مهاجر و تلاش کردند که بالاخره یک کشور رو، اقوام گوناگون، ملت‌های گوناگونی که وارد آمریکا شدن از کشورهای گوناگون و این ملت مهاجر پذیر، این کشور مهاجر پذیر رو ساختن، به هیچ عنوان در واقع مفهوم ناسیونالیسم
توش با مفهوم ناسیونالیسم که در کشورهایی که از آغاز یک ملت در اونجا زندگی کردن، اون آب، اون خاک، اون به اصطلاح محوطه جغرافیایی و سیاسی رو از دیرباز تاریخ برای خودشون داشتن هماهنگ نیست. در آمریکا حس ناسیونالیستی در درجه اول احترام به حقوق شهروندانه، همه شهروندانی که در آمریکا هستن، در درجه دوم احترام به نهادهای آمریکایی است. یعنی مهم نیستش که شما از کجا آمدید و از کدام کشور وارد این کشور شدید، ولی از زمانی که شما شهروند آمریکا میشید حس ناسیونالیستی براتون مفهومش میشه احترام به شهروندی آمریکا و احترام به نهادهای آمریکایی، نهادهایی که در این کشور وجود داره. و تعاریف قومی و مکانی و فرهنگی اون مفهوم رو نداره که در کشورهایی که مانند ایران مثلا، یا مانند چین، یا مثلا مانند ژاپن یا کره، یا مثلا هند، ملتی در اونجا زندگی میکردن که از اول مال همون آب و خاک بودن. چینی ها در چین زندگی کردن برای هزارها، هندی ها، ایرانی ها، ژاپنی ها و امثال اینها. بنابراین یه مقدار مفهوم ناسیونالیسم آمریکایی با ناسیونالیسمی که در ایران یا کشورهای مانند ایران، کشورهای بسیار کهنسال هست، تفاوت داره. اما در همین آمریکا بر اساس نظرسنجی که صندوق به اصطلاح دموکراسی در آمریکا انجام شده در سال 2017 و 18 دیدن که در خود آمریکا کسانی که ناسیونالیست های آمریکایی در واقع نامشون هست، 20 تا 50 امتیاز، بین 20 تا 50 امتیاز بیشتر از سایر گروه هایی که در واقع بر شناسه های قومی و فرهنگی خاص برای امریکا باور داشتن، بیشتر این گروه ناسیونالیست ها توجه دارن به این رو، به این موضوع، و اعتقاد دارن. 67% این نظرسنجی که انجام شده، افراد گفتن که در واقع بیشتر عمرشون رو در امریکا زندگی کردن برای اینکه حس ناسیونالیزم داشته باشن به این کشور، و 59% اونهایی که بیشتر حس ناسیونالیستی در این کشور آمریکا داشتن مسیحی بودن. یعنی چیزی حدود 60% کسانی که حس ناسیونالیسم دارن در آمریکا مسیحی هستن، و 67%شون تقریبا بیش از 2/3 عمرشون رو در آمریکا زندگی کردن. حالا بعضی ها در آمریکا به دنیا آمدن و بعضی ها حتی پدران و پدر بزرگانشون یعنی در آمریکا زندگی میکردن. در واقع میخوایم اینو بگیم که حتی در خود آمریکایی که از کشوری مهاجر پذیر و از مهاجران اصلا این کشور تشکیل شده، همینها هم حتی توشون افرادی که مسیحی هستن و تعداد سالهای بیشتری از زندگیشون در آمریکا بودن، بیشتر اون حس ناسیونالیستی رو داشتن تا مثلا یک مسلمانی که 10 سال مثلا در آمریکا زندگی میکنه، یا یک مثلا چینی که، یا یک بودایی مثلا چینی، یا یک هندوی هندی که مثلا 15 سال در آمریکا زندگی میکنه. بنابراین میخوایم اینو بگیم که حتی در خود آمریکا هنگامی که در مورد ناسیونالیست حرف میزنن، باز براشون نتیجه پژوهش‌هاشون نشون داده، نظرسنجی‌هاشون، که شما برای اینکه ناسیونالیست باشید باید یک مشترکات فرهنگی، باوری، جهانبینی یا حتی قومی و زبانی یکسان‌تری داشته باشید تا یک حس تعلق به یک نیشن، به یک ملت، به یک کشور رو درتون ایجاد شه. بنابراین مهندسی حتی اجتماعی در یک کشور برای اینکه بتونه یک حس ناسیونالیستی ایجاد کنه، یک هسته اولیه میخواد.
و به اصطلاح در کشورهایی مثل مهاجرپذیر، مثل آمریکا، مثل کانادا، مثل استرالیا، در واقع اینا باید نخست ملت سازی بکنن تا بعد بتونن حس ملیگرایی یا حس ناسیونالیسم رو در این کشور ایجاد بکنن. برای همین هست که شما میبینید در کشورهای مهاجرپذیر اون حس ناسیونالیسم سختتر و دشوارتر شکل میگیره و نیاز هست دست کم مردم یک نسل حداقل در اون کشور زندگی بکنن، یک باور قوی مشترک ملی هم داشته باشن. حالا یک میتونه یک باور مذهبی باشه، یک باور ایدئولوژیک باشه، هرچی، اینها رو باید داشته باشن که نخست تبدیل بشن به یک ملت تا بعد مفهوم ملیگرایی و ناسیونالیسم در اونها شکل بگیره. وگرنه شما تا در یک توده یک ملتی ذوب نشده باشید و تا خودتون رو از یک ریشه و یک ملت ندونید، نمیتونید ارزشی قائل باشید برای اون فرهنگ، برای اون زبان، برای اون ویژگی‌های ملی، اخلاقی، تعطیلات، جشن‌ها و همه آن چیزی که از شما یک ملت رو داره می‌سازه. بنابراین میبینیم که حتی در کشورهای اروپایی که حس ناسیونالیسم خیلی بیشتر از کشورهایی است که مثل آمریکا و استرالیا و کانادا اصلاً از مهاجرین درست شده، سالها برای همون ملتها طول کشید که نخست تبدیل بشن به یک ملت و شاید سده هایی براشون طول کشید که اول تبدیل بشن به یک ملت، بعد یک زبان غالب پیدا کنن و بعد بیان و فرهنگ ملیشون رو ترویج کنن که مثلا بشه فرهنگ فرانسوی، که ما میدونیم خب خود ملت فرانسه در آغاز قوم های مختلفی در فرانسه زندگی میکردن، برتون ها، نورمن ها، باسک ها و غیره، و اینها اومدن اول در کنار هم تشکیل یک ملت مشترک فرانسه رو دادن با یک زبان مشترک فرانسوی، و بعد آمدن ایدئولوژی مشترک پیدا کردن و بعد آمدن به مرور یک حس به اصطلاح ناسیونالیستی تونستن داشته باشن که بتونن خودشونو مثلا فرانسوی بدونن. و برای همین هست که این مهاجرت های بی رویه‌ای که داره به اروپا انجام میشه و به ویژه مهاجرت از کشورهای عرب زبان و مسلمان و امثال هم، داره خیلی این ملتی که مثلا فرض کنید 200 سال 300 سال طول کشید تا به یک ملت تبدیل شد، تا یک زبان، یک فرهنگ ملی، یک دین ملی، یک همچین چیزهایی رو پیدا کرد و ناسیونالیسم ملیشون رو تونستن شکل بدن، رو داره تحت تاثیر میذاره و داره فرهنگ ملی رو یک جورهای خراب میکنه. و از اون جایی که خب مسلمانان، از اون جایی که ما میدونیم اسلام خودش یک ایدئولوژی تمامیت خواهی است، هر جا که میره به هیچ عنوان ذوب نمیشه در فرهنگ بومی و حتی به شکل و شمایل اون ملت میزبان هم در نمیاد و میخواد مسجد خودش رو داشته باشه، اذان خودش رو بگه، نمیدونم این لچک و این شکل و شمایل اسلامی خودش رو داشته باشه و به بقیه هم با فشار این رو بپذیرونه و بگه که شما بایستی اجباراً ما رو با این شکل قبول بکنید، ولی ما خودمون رو از شما نمیدونیم و ما در ملت شما به هیچ عنوان حل نمیشیم و تلاش هم نمی کنیم، نه فرهنگ شما رو مثلا بگیریم، حالا در اون فرهنگ ذوب بشیم یا به هر حال در اون سیستم قرار بگیریم یا ظاهرمون حتی شبیه همه مردم اون جامعه بشه. برای همین میبینید که چگونه این ورود بی رویه و این تضاد فرهنگی، جهان بینی و زبانی و جهان و عقیدتی و ظاهری که دارن موجب میشه که این ملت هرگز نتونن در اون ملت هضم بشن، جذب بشن، حل بشن، و برای همین همواره به صورت یک گروه های ایزوله، یک گروه های افراطی با یک شکل و شمایل های غیر متعارف برای اون جامعه
باقی بمونن و به عنوان مثال افرادی که هر کدوم اینقدر ریش دارن، اون ظاهر خاص خودشون رو دارن، با اون سیستم عقیدتی و جامعه و شکل و شمایل خودشون هستن، هرگز نمیتونن مثلا یک عرب زبانی با این شکل و شمایل نمیتونه یک دوست دختره مثلا فرانسوی یا آلمانی پیدا کنه یا بره تو اون جامعه حل بشه، و برای همین اینا تازه بیشتر و بیشتر دچار ایزوله بودن یا دچار کامپلکس های ذهنی و عقده ها و در واقع فشارهای روحی روانی بیشتر هم میشن و یک کینه و یک عداوتی رو در دل خودشون با اون ملت میزبان نگه میدارن. و از این روی هم هست که شما اینقدر عملیات افراطی رو از سوی این افراد به ملت میزبانی که تازه داره حقوقشونو میده، بیمهشونو میده، به اینا محل سکونت داده، برای اینا کلاس های زبان مجانی گذاشته، بهشون آموزش و پرورش مجانی داره میده و تلاش میکنه زندگی اینها رو بهتر بکنه تا در جامعه میزبان بتونن جا بیفتن و زندگی نوعی بسازن، این اتفاق میبینید نمیفته و بسیاری از این افرادی که به صورت مهمان در این جوامع میزبان وارد شدن، یه حالت پر از کامپلکس و عقده و دلخوری رو با خودشون نگه میدارن و در اولین فرصتی که میتونن یک ضربه سهمگینی به صورت عملیات انتحاری، به صورت اسلحه دست گرفتن، با چاقو کشتن، تجاوز به زنان و دختران کشورهای میزبان و امثال اینها رو میزنن و یا سرشون رو میبرن بلا فاصله که با ایدئولوژی خودشون اینها رو در تضاد میبینن یا هر وقت مورد نقد قرار میگیرن، میبینید که میان قشنگ در روز روشن سر مردم رو در کوچه و خیابان میبرن و نه تنها به ملت میزبان توهین میکنن، بلکه به اون حس ملیگرایی این ملت توهین میکنن و به اون حس ناسیونالیسم اینها یک جورهایی به صورت دهنکجی میکنن و تجاوز میکنن به اون حس ناسیونالیستی ملت میزبان. اگر پرسشی دارین بانو افسانه خواهش بکنم بفرمایید یا اینکه ما ادامه بدیم. بانو آرتمیس، سال 57 وقتی که خمینی قدم نحسش رو به ایران گذاشت، از بعد ورود شروع کرد با دشمنی با پرچم شیر و خورشید، ناسیونالیسم ایرانی و هر فرهنگ ایرانی و همه اینها رو گفت که نماد و نشانه های کفره، باید از بین ببریم و ایرانگرایی و ملیگرایی نقطه مقابل اسلامگرایی و اسلامی بودن هستش. شروع کرد به دشمنی و از پرچم شیر و خورشید که خب میدونی پرچم خرچنگ نشانه جمهوری اسلامی رو بر جایگزین کرد، سرود شاهنشاهی، سرود، یعنی هر چیزی که مربوط میشد به فرهنگ ایران، به ملیت ایرانی رو ایشون باش ضدیت داشت. البته ایشون نه، این گور به گور شده، باش ضدیت داشت و تا به الان تمام کسایی که وابسته به حکومت به شورش 57 هستن، همچنان با وجودی که دارن در کشورهای دیگه مثل امریکا، کانادا و در غرب دارن زندگی میکنن، همچنان اینها دشمن و دشمنیشون رو دارن ادامه میدن با ناسیونالیسم ایرانی و هر جا ما حرف از پادشاهی خواهی، نهاد پادشاهی زده میشه، سریعا برچسب فاشیسم رو میزنن، هر جا حرف از میهن پرستی میشه سریعا میگن فاشیست هستن، یعنی هر چیزی که هر نشانی که از ملیگرایی در وجود داره رو اینا همچنان با وجود زندگی در کشورهای دیگه باش مخالفن و همونطور که دارن مرتب دم از دموکراسی میزنن به همون شدت هم از وقتی مردم میان و در خیابان فریاد میزنن جاوید شاه، میگن ما شعارهای مردم رو قبول نداریم و حالا برای خودشون به شکل‌های مختلف میان تجزیه و تحلیل میکنن. میخواستم نظر شما رو بدونم که آیا با تمام تلاشی که این فرقه انجام داده در طول این چهار دهه، آیا موفق شدن که ملیگرایی رو بین مردم ایران، در فرهنگ مردم ایران، بین در طول این چند سال از بین ببرن یا بیرنگ کنن، یا برعکس باعث شده که سرکوب اینا باعث شده که مردم بیشتر به ریشه و اصل خودشون برگردن؟ کاملا تحلیل درستی بود
افسانه جان، ببینید اسلامی ها کلن افرادی که با اندیشه ایدئولوژی اسلامی حرکت می کنن در تمام جهان، ویژگی هاشون بسیار بسیار شبیه به لیبرال ها. چرا؟ کسانی که مرتب دم از لیبرال دموکراسی میزنن، مرتب دارن دیگران رو محکوم میکنن به اینکه شما بدین، شما جنگ افروزین، شماها دیکتاتورین، شماها خفقان ایجاد میکنید، شماها استبداد ایجاد میکنید. همون بازی هایی که در آغاز انقلاب ایران علیه حکومت پهلوی انجام میشد، همین امروزه هم داره در جهان توسط لیبرال ها انجام میشه. شما هر جا میرسید اینا مرتب داعیه مظلوم گرایی که داریم به این قومیت ظلم میشه، داریم اون یکی ملت و مثلا اون اقلیت تحت فشارن، این فلانه اون جوریه، شما به ما اجازه نمیدین رشد کنیم، شما اجازه نمیدین مردم اندیشه‌شون رو بیان کنن. ولی وقتی که خودشون وارد میشن عرصه قدرت دستشون میفته، از جنگ افروزترین، از مستبدترین، از خفقان آفرینترین افراد هستند. شما ببینید میزان جنگی که داره در جهان برای گسترش اندیشه اسلامی انجام میشه چقدر زیاده. هر جا که شما میبینید عملیات تروریستی انجام میشه، مردم با بمب میترکونن، مردم رو به قتل میرسونن با چاقو، با اسلحه، زنان رو میبینید میگیرن تو سرشون میزنن، میندازن زندان به خاطر حجاب، به خاطر هزار مسئله دیگه، دقیقا همین بازی است که میبینید لیبرال ها دارن انجام میدن. دائم داعیه حقوق بشر دارن، دائم داعیه آزادی های گوناگون رو دارن، ولی بلافاصله که در جایی به قدرت میرسن، اولین کاری که میکنن افراد ملیگرا رو خفه میکنن، ناسیونالیست ها رو در بند میکنن، انگ های گوناگون بهشون میچسبونن و هر گونه خفقانی رو مستولی میکنن با حذف صدای مخالف خودشون. همون جوری که شما در مدیا دارید میبینید که چگونه صداهای مخالف رو این لیبرال دموکرات ها خفه میکنن، صدای جبهه های ناسیونالیست، جبهه های محافظه کار رو خفه میکنن و چگونه میان داعیه حقوق بشر دارن و دائم دنبال آزاد کردن حق سقط هستن مثلا در جهان. یعنی میخوام بگم تضادی که اسلامی ها در حرف هاشون و عملشون نشون میدن دقیقا همون چیزیست که لیبرال دموکرات های جهان دارن نشون میدن. هنگامی که میخواست انقلاب 57 بشه، تمام جهان بسیج شده بودن برای اینکه رژیم به اصطلاح شاهنشاه آریامهر و رژیم به اصطلاح پادشاهی پهلوی رو سرنگون بکنن، دائم داعیه حقوق بشر داشتن. آی بیاین زندان ها پره، آی بیاین حکومت شاه جلوی نمیدونم کمونیست ها رو گرفته، چهار تا و نصفی کتاب قرازه اینها نتونسته چاپ بشه، آی بیاین که اندیشه های مخالف سیاسی در ایران داره سرکوب میشه، آی بیاین که اینجوری، آی بیاین اونجوری. در حالی که روز اولی که خمینی وارد ایران شد گفت دانشگاه رو ببندین، اندیشه سازی رو ببندین، اقتصادم که مال خره، سیاستم که باید اسلامی باشه، ولایت باید همه چی رو تصمیم بگیره و دقیقا دیکتاتورشیپ از روز آغاز با ورود اندیشه اسلامی و ایدئولوژی اسلامی و افرادی که دنبال روی به اصطلاح سیستم اسلامی بودن در ایران انجام شد و همین اتفاق شما میبینید در همه جهان داره به دست همین هایی که انقلاب های رنگین رو به اسم حقوق بشر میخوان به اصطلاح رقم بزنن و حکومت های ملی رو سرنگون بکنن و به جاش میان حکومت های انواع و اقسام حکومت های در ظاهر لیبرال و دموکرات ولی در مغز استخون تا مغز استخون خفقان آور و سرکوبگر اصلی خودشون رو بر مردم مستولی میکنن. جالبه که نه تنها در ایران، خوشبختانه در تمام جهان یک جورهای انگار که دست ها رو شده،
یعنی مردم بازی ها رو دیدن و انقدر این بازی ها تکراری و نخنما شده که دیگه دست های اینجور افراد رو شده. امروز هر کس که میاد حرف میخواد بزنه درباره دیکتاتوری خاندان پهلوی به راحتی، یعنی دیگه مثل حرفی که یک بچه 5 ساله بزنه، دیگه از آدم با سواد و بی سواد بهشون حمله میکنه، از کسی که درباره تاریخ و سیاست و جهانبینی ایرانی و فرهنگ ایرانی و اندیشه ها و هویت ایرانی میدونه یا کسی که نمیدونه، بلا فاصله که دیگه شروع میکنن به حرف زدن راجبه دیکتاتوری مثلا پهلوی، دست ها رو شده و مردم فهمیدن که آنچه که شاهنشاه آریامه و سیستم پادشاهی شاهان پهلوی دنبالش بود، نه دیکتاتورشیپ بود، نه استبداد بود، نه خفقان بود، نه محدود کردن آزادی های مردم بود، نه چپاول ثروت های ملی بود، نه فروختن و معاوضه منافع ملی درازمدت کشور با کشورهای مانند چین بود. در واقع آنچه که ما دیدیم، همواره دیدیم، ناسیونالیسم برای مردم ثبات میاره، برای مردم یک پارچگی میاره، برای مردم وحدت آورده، وحدت اندیشه آورده، وحدت باور آورده، یک جورهای مردم رو بیشتر در کنار هم قرار داده به جای اینکه مردم رو رو در روی هم قرار بده. و از سوی دیگه در ایران در طول تاریخش نشون داده شده هیچگاه این باورهای ناسیونالیستی و ایرانگرایی و ملی هیچ وقت در تضاد نبوده با منافع هیچ قومی در ایران. به عنوان مثال، روزگاری که ایران امپراتوری داشت، فقط مردم خود ایران شهر بزرگ نبودن که زیر این امپراتوری زندگی میکردن، از بابل، از میان رودان در عراق کنونی و آن سوی میان رودان، حتی از جایی که به اصطلاح بابل بود و حتی جایی که یک زمانی امپراتوری آشور و کلدان و این حرفا بود، زیر نظر و زیر امپراتوری ایران اداره می شد تا آن سو در مرز چین. خب همه ای افرادی که زیر این گستره بزرگ زندگی می کردن که ایرانی نبودن، از ملت‌های دیگری هم غیر ایرانی‌های هم تشکیل می‌شدن که اونجا بودن. آیا شما هرگز در تاریخ، در تاریخی که نوشته شده نویسندگان یونانی و رومی بوده یا نویسندگان ایرانی بوده یا حتی نویسندگان اسلامی بوده در پس از یورش تازیان، هرگز یک سند در هیچ جای تاریخ جهان پیدا نمی کنید که بگن این ناسیونالیسم ایرانی موجب شد که ایرانیان بریزن و یک قومی رو کلن از روی کره زمین محو بکنن، کاری که ترک ها با ارامنه بارها کردن و تلاش کردن اصلا قلع و قمع ارامنه رو انجام بدن هر جا دستشون رسید، یا کاری که اسلام با غیر اسلامی ها، غیر باورمندان به آیین اسلام کرد، چه در ایران چه در اروپا، هنگامی که حمله کردند و بخشای از اروپا رو گرفتن، خونه ها ریختن و بالاخره ملت هایی رو کشتن تا بتونن اندیشه خودشون رو اونجا مستولی بکنن. و اگر جنگ های صلیبی صورت نگرفته بود و اگر بقیه اروپا لشکرکشی نکرده بودند که جنگ کنن و مسلمانان رو از اروپا بیرون بکنن، خدا میدونه که الان در کل اروپا هم سیستمی مثل همین افغانستان و پاکستان و این کشورهای ورشکسته بدبخت اسلامی در اروپا هم احتمالا وجود داشت و همین الان هم اروپا هم روی ویران و خرابه نشسته بود، مانند خاورمیانه، مانند نقاطی که اسلام در اونها وجود داشت. بنابراین این نشون میده که ما ایرانی ها هرگز برامون مفهوم ناسیونالیسم با مفهوم قلع و قمع ملت‌های دیگه یا نژاد ستیزی یا از بین بردن دیگران تعریف نشده بوده، برای که نگاه ایرانی نگاه مداراگری است، رواداری است که به مردم دیگه، به اندیشه های دیگه، به فرهنگ ها و زبان های دیگه اجازه رشد و زندگی و بودن میداده، نه از بین بردن. و از این روی هم هست که یادمون باشه
افرادی که همین امروزه در دنیا از جبهه یا جناح بالاخره لیبرال ها و دموکرات ها دارن تلاش میکنن که ناسیونالیسم رو بکوبن، همیشه بر اون جنبه نظامیگری که مثلا در دوران حمله آلمان به سایر کشورهای اروپای اتفاق افتاد میخوان تاکید بر اون بکنن و بگن اگر هر جایی که ناسیونالیست باشه همون اتفاقات خواهد افتاد، در حالی که چنین اتفاقی نه در ایران و نه در بسیاری از کشورهای دیگری که مثلا در فرض کنید نمیدونم کره امروزی، در مثلا ژاپن امروزی نگاه کنید، در چین هرگز هنگامی که مردم میهن پرستی کردن این به این معنی نبوده که الزاماً الان و موقع وقتی بوده که بزنن و میلیون ها انسان دیگر رو از بین ببرن به خاطر اینکه مثلا اونها رو به زبان یا فرهنگ خودشون در بیارن یا کشورشون رو بگیرن بخشی از کشور خودشون بکنن. این ربطی به ناسیونالیسم نداشته. جالبه که اگر نگاه کنید میراث کمونیست در جهان بسیار بسیار قربانی بیشتر گرفته تا ناسیونالیسم. 150 میلیون کشته در جهان داشتیم، از چین تا جماهیر شوروی تا کوبا، کره شمالی و اروپای شرقی، برای گسترش کمونیسم. یعنی شما نگاه کنید کمونیسم در جهان تا کنون 150 میلیون کشته به جا گذاشته، ولی هرگز ناسیونالیسم حتی در وخیمترین حالتی که بخوایم بگیم حزب نازی آمد و به قیمت مثلا فرض کنید از بین بردن یهودیان یا جنگی که به عنوان جنگ جهانی دوم گسترش پیدا کرد در جهان، هرگز کشته هاش هرگز به اندازه گسترش کمونیسم در جهان نبوده. اگر کلن در 6 سال از تمام افراد درگیر بر جنگ و کشته هایی که در جنگ جهانی دوم اتفاق افتاد که 20 میلیون بود بخوایم در نظر بگیریم، هنوز 1/2 میشه به نسبت کشته های کمونیسم در منطقه‌ای که کمونیسم اومد گسترش پیدا کنه و آمد به زور مردم رو بیاره زیر سیطره یک ایدئولوژی بسیار خطرناک که تازه نامش هم ناسیونالیست نبود و تازه میگفتن جهان شموله و همه ملت ها میتونن به اون بگرون، از ملت های گوناگون در شرق تا غرب تا آمریکای جنوبی با زبان های گوناگون با فرهنگ های گوناگون رو اومدن زیر اندیشه و ایدئولوژی کمونیسم در بیارن و دیدیم که هزاران برابر بیشتر از ناسیونالیسم به جهان صدمه زد. حالا بانو افسانه، من چند نکته رو در مورد مزایای جهانی که کلن ناسیونالیسم به طور کلی در جهان نشون داده عنوان میکنم. نخستین و مهمترینش، در هر جای جهان ناسیونالیسم موجب یونیتی یا اتحاد یا یک پارچگی یک کشور شد، بنابراین تونسته یک کشور رو از تکه باره شدن نجات بده. دوم اینکه مردم یک کشور رو فقط بر اساس فرهنگ ملیشون تونسته یک پارچه بکنه، بنابراین فرهنگ ملی در ناسیونالیسم موجب یک پارچگی یک ملت میشه و بنابراین مهم نیست که شما از کجای یک کشور باشید، آیا شمال، جنوب، شرق، غرب یا میانه یک کشور، همه تون میتونید بر اساس فرهنگ ملی با هم یک پارچه بشید. دوم اینکه حس جامعه ایجاد کردن میده به یک ملت، یعنی اینکه مردمی حس ناسیونالیستی داشته باشن حس میکنن در یک شبکه ساپورت و پشتیبانی از سوی یک جامعه در اطراف خودشون قرار دارن، که این حس رو شما در کشورهای مهاجر پذیر و کشورهایی که اصلا از مهاجران تشکیل شده نمیبینید. به عنوان مثال اون حسی که یک ایرانی در ایران، حتی در ایران کنونی، منظورم ایرانی که زیر حکومت آخوندی است و تازه فرهنگ ملی رو تکه پاره کردن و تلاش میکنن که تفرقه بندازن حکومت بکنن، شما هنگامی که در کشور خودتون تو شبکه ای از همزبانان و همفرهنگای خودتون هستین
حس خوشایندتری دارید و حس ساپورت بیشتری دارید تا در یک جامعه مثل آمریکا که سیاها برای خودشونن، سفیدا برای خودشونن، آسیایی ها برای خودشونن، هندی ها برای خودشون کامیونیتی خودشونو دارن، ترک ها برای خودشونن، عربا برای خودشونن و هیچ کس برای شما حس دلسوزی نداره. یعنی اجتماع برای شما اون حس ساپورت، پشتیبانی و دلسوزی رو نمیگیرین از اجتماع. تازه اگه حس نفرت نگیرید در اینجور کشورها که همه چشم ندارن هم دیگر رو ببینن و یک نفرت نهفته در دل افراد هست از هم دیگه، اون حس ساپورت و اون حس پشتیبانی رو که مثلا در یک فرهنگ ملی شما میگیرید هرگز نمیگیرید. ناسیونالیسم حس قدرت به شما میده، یعنی این حس رو در شما، این نیرومندی یا حس استواری رو شما در کشورهایی که ناسیونالیست هستن میبینید در ملتشون، در حالی که باز این حس رو شما در کشورهایی که از مهاجرین تشکیل شدن نمیگیرید. اون حس استواری که پام یه جایی محکمه، اون حس رو نمیگیرید تو این کشورها، برای اینکه هیچ چیزی استواری نداره. برای اینکه وقتی شما حرف میزنید از جشن، میگن جشن کی؟ مسیحی ها یا مثلا مسلمان ها یا هندوها یا بودایی ها در این کشور. بعد میگی تعطیلات، تعطیلات کی؟ تعطیلاتی که بر اساس مثلا استقلال آمریکا از انگلستان. خب من که مثلا کشورم هرگز در مثلا میگم، حالا مثلا شما به عنوان یک ملت ژاپنی میگید، من که هیچ وقت این حسو ندارم در ژاپن، چون کشورم از کشور دیگری مستقل نشده و اصلا نمیفهمم این حس یعنی چی. برای همین شما میبینید یک ژاپنی در مثلا ژاپن اون حس استواری که داره به مراتب بیشتره تا یک ژاپنی در آمریکا. حس میهن پرستی یا پاتریوتیزم یک حس، یک هدف به شما در زندگی میده. ببینید هنگامی که امروزه در حتی یک کشوری مثل ایران که حکومتش افتاده دست سران انیرانی، وریا مثلا غفوری میاد صحبت میکنه در این درباره این که من جانم رو حاضرم برای میهنم بدم، نه برای این حکومت ولی برای میهنم، و میام حتی گردنم رو خط مقدم، جانم رو خط مقدم برای این میهن میگذارم. این تنها حسی است که ناسیونالیست یا حس میهن پرستیه که به شما این حس رو میده و امکان نداره شما در کشوری که کشور شما نیست یه همچین حسی داشته باشید. حتی ملت‌های گوناگونی که مثلا در آمریکا هستن این حس ناسیونالیسم رو ندارن به کشور آمریکا. برای همین هست که ارتش در آمریکا استخدامیه، یعنی شما میرید برای اینکه برای این کشور بجنگید، برای شما فقط یک حرفه است، یک شغله که به شما پول میدن برای انجامش، حس قلبی شما نیست الزاماً. و برای همین هم هستش که این ارتش در این کشور سربازی رفتن نداره، برای که اون حس رو این ملت ندارن. برای اینکه من برم اجباراً یک دوره سربازی بگذرونم به خاطر میهنم. اینجا همه چیز برای شما استخدام و پولیه، سرویس و خدمات شما رو به کشور امریکا برای جنگ، برای هر نیروی نظامی و انتظامی با پول میخرن، ولی پشتش الزاماً حس ناسیونالیستی و میهن پرستی نیست. و علاوه بر این، این حس ناسیونالیست شما رو کمک میکنه که افرادی رو پیدا کنید با همون اندیشه و به اصطلاح نگاه و نگرش و بینش مشابه خودتون. این تنها حس ناسیونالیسمه که این حس رو به مردم میده در یک کشور. برای چی؟ برای اینکه ارزش‌های شما یکیه در اون کشور. وقتی شما یه حس ناسیونالیستی دارید، نام ایران برای شما میشه ارزش، پرچم شیر و خورشید سرنگ ایران برای شما میشه ارزش. بر اساس مثلا نوروز جشن سال نوتون رو گرفتن ارزش ملی شماست.
این که مثلا میگیم ما بریم 13 به در روز طبیعت بریم بیرون، نه حال بکاریم یا نمیدونم به کشورمون بها بدیم برای نگهبانی از زیست بومش، اینا همه زیر پوشش و اندیشه میهن پرستی و ناسیونالیسم هست که شکل میگیره. برای همین شما افراد مثل خودتون رو با ارزش های مشابه خودتون در اندیشه ناسیونالیستی خیلی بهتر پیدا میکنید، خیلی بهتر از کشورتون دفاع میکنید، خیلی بهتر ثروت اون ملت رو میتونید افزایش بدید. اگر شما در یک کشوری باشید که فقط به منافع شخصی خودتون فکر میکنید، اتفاقی میبینید داره در حکومت جمهوری اسلامی میفته، هیچ کس به فکر در واقع افزایش ثروت ملی نیست. برای چی؟ برای که این افراد سران جمهوری اسلامی حس میهن پرستی به ملت ندارن، به میهن ندارن، میخوان فقط بیان از منابع ملی در یک مقطع خاص بدزدن و بکنن و ببرن، در حالی که هیچ وقت در سیستم پادشاهی و اندیشه های ایرانگرایی یا ناسیونالیستی شما این حس رو نمیدیدید. پادشاه ایران نمیخواست بیاد و بزن و ببره و بدزد و بره دره، برای اینکه خودش رو پدر این ملت میدونست و این کشور رو از خودش و خودش رو از این کشور میدونست. اون حس میهن پرستی و ناسیونالیستی بود که پادشاه رو موظف میکرد این کشور رو روی چشمش نگه داره. برای همینم روزی که شاهنشاه آریامهر از این کشور رفت، تمام آنچه که در بانک های مختلف جهان و آماری که در آوردن از ثروت خاندان پهلوی از شاهنشاه تا کوچکترین عضو خانواده پهلوی روی هم رفتش میشد 60 میلیون دلار. نه مثل الان که هر یک نفری که در کشور جز سران کشوره یا حتی جز هر کدوم از نهادهای کشوره میلیون ها و میلیون ها و میلیارد ها دلار دزدیدن و بردن. این اتفاق در کشوری که حس میهن پرستی باشه و سیستم نگهداریش توسط پادشاهی باشه که پدر اون ملت هست اتفاق نمیفته، یا درصدش در کشورهای جهان هنگامی هم که روی میده بسیار بسیار کمتر از اون چیزی است که در کشورهای جمهوری و در کشورهایی که در واقع این به اصطلاح دموکراسی بازی توش رواج داره و حزب و حزب بازی توش رواج داره، میزان حیف و میل شدن ثروت‌های ملی بسیار بسیار بیشتره. میزان کارآفرینی در کشورهایی که حس ناسیونالیستی دارن به مراتب بیشتره. چرا؟ برای اینکه شما میبینید همین امروز در آمریکایی که مردم اون حس ناسیونالیستی رو ندارن و تقریبا میشه بگیم که هیچ کس خودشو وامدار این کشور نمیبینه، ببینید که بیزنس ها و تجارت ها رو برمیدارن از این کشور میبرن بیرون، مثلا به چین و هند و نمیدونم بنگلادش و ویتنام و مکزیک میبرن برای اینکه با سود بیشتر کالا به قیمت کمتر در اون کشورها تولید بشه. هیچ گونه حس میهن پرستانه‌ای برای اینکه من دارم فرصت‌های شغلی رو از مردمی که در این کشور هستن میگیرم و میبرم در کشور دیگه ای داره این ثروت من کارآفرینی میکنه، هیچ حس ناسیونالیستی پشتش نیست. در حالی که در کشورهایی که ناسیونالیست تر هستن و این حس هست، تلاش میکنن بیزینس یا تجارت یا بازرگانی ها ایجاد اشتغال ملی بکنه در درون یک کشور برای مردم هممیهن خودشون، نه اینکه پولو بردارن از یک کشور مثل آمریکا. سرمایه داراش خودشونو هیچ وابسته به هیچ حس میهن پرستی در این کشور نمیدونن و پولا رو برمیدارن میبرن و بازار کار رو برای کشورهای دیگر ایجاد میکنن، فقط برای پر کردن بیشتر هرچه بیشتر جیب خودشون و ثروت اندوزی های شخصی خودشون، بدونی که نگران کارآفرینی در اون کشوری که به استاتوش به دنیا اومدن یا دارن توش زندگی میکنن و خودشون رو باید متعلق بهش بدونن ایجاد بکنن. بنابراین این هم یکی دیگر از مزایای حس ناسیونالیستی و بینش اندیشه و سیستم ناسیونالیست هست. همینطور
ایجاد کارآفرینی یعنی ایجاد بازده کاری کارگران در کشورهایی که ناسیونالیست هستن بیشتره، اتفاقی که در زمان شاهان پهلوی افتاد و دیدید که کارگران چقدر بهره‌وریشون رفته بود بالا، برای اینکه حس می‌کردن این کارخونه از ماست، این فردی که کارخانه داره از ماست و برای ما داره کار میکنه و سود این کارخانه رو با ما داره، یک درصدی از سود رو با ما قسمت میکنه یا سهیم میشه در این سود و ما رو سهیم میکنه در سود کارخانهش. و برای همین این حس ناسیونالیستی بود که بیشتر و بیشتر کارایی به اصطلاح بهره‌وری رو و میزان آفرینندگی و میزان سطح کار کارگر رو میبرد بالا، در حالی که شما هنگامی که مثلا میگم در هند یا در چین داریم برای یک کمپانی آمریکایی کار میکنید، چنین حس تعلقی ندارید که الزاماً من بیام جون بکنم بهتر و بهتر و بهتر کار کنم که ثروت این آدمی که مثلا توی امریکا نشسته بیشتر بشه. هر کس فقط در اندازه‌ای که باید ازش میخواد سعی میکنه، در یعنی مینیمم حدی که میتونه تلاش میکنه کار میکنه، به اندازه‌ای که فقط حقوقش قطع نشه، ولی دیگه براش مهم نیستش که میزان بازده کار من آیا افزایش داره پیدا میکنه یا ثابت مونده یا کمه یا بیشتر میتونه بشه یا چگونه بهتر بشه. از طرف دیگر کشورهایی که ناسیونالیست هستن میزان استقلالشون از کشورهای دیگه بیشتر میشه، یعنی ایندیپندنس پیدا میکنن، تلاش میکنن همه چی رو در کشور خودشون به بهترین وجه و بهترین کیفیت درست بکنن. از این روی هم هست که این موجب میشه که کیفیت کالاهایی که توش تولید میشه بره بالا و مردمشون به مرور خودکفا بشن. شما هنگامی که بهترین ماشین های دنیا رو در کشورتون می سازید، دیگه کمتر نیاز پیدا می کنید که برید گدایی ماشین بهتر رو بکنید از کشورهای دیگه. به عنوان مثال آلمانی که خودش بهترین ماشین های جهان رو می سازه، مثلا بنز و بی ام و نمیدونم فولکس واگن و آودی رو داره تولید میکنه و پورش رو تولید میکنه و جز بهترین کیفیت ماشین های جهان رو داره تولید میکنه، مطمئنن نمیاد بره از چین بنجل ماشین بنجل چینی رو وارد کشورش بکنه یا مثلا ماشین درجه 3 و 4 کره ای رو. برای همین میزان استقلالش بیشتر و بهتر میشه، چون کالاهای بهتر و با کوالیتی و کیفیت بهتری رو داره در کشورش تولید میکنه. بنابراین به مرور استقلال کشورهایی که ناسیونالیست هستن از کشورهای اطراف بهتر میشه، بیشتر میشه استقلالشون، بیشتر میشه برای اینکه خودشون به اون جایگاهی میرسن که همه چیزهای خوب رو بتونن تولید بکنن یا با همکاری متقابل با کشورهای مشابه خودشون به دست بیارن. و از سوی دیگه میزان اعتماد به نفس ملت‌هایی که ناسیونالیسم توشون قوی هست بهتره. ملتی که ناسیونالیست‌ترن کمتر احساس حقارت می‌کنن در برابر کشورهای دیگه. هنگامی که شما این حس ناسیونالیسم رو ندارید، ممکنه خیلی اوقات در کشورهایی هستید و در شرایطی هستید که همیشه یک نگاه از پایین به بالایی به ملت‌های دیگه دارید، همیشه دچار یک عقده‌هایی یا یک کمبودهایی، حس کمبودهایی در درون خودتون باشید، در حالی که کشوری که میباله به داشته‌های خودش، ارزش داره براش فرهنگ خودش، اندیشه خودش، جهانبینی خودش، کمتر گدای وارد کردن ایدئولوژی و اندیشه و برتری های کشورهای دیگه به کشور خودشه و اعتماد به نفس بهتری مردمش دارن. هنگامی که شما در یک کشوری مثل کشوری که ما در پیش از این شورش 57 داشتیم زندگی می‌کردن، چرا ایرانیان اینقدر تمایل نداشتن که از کشورشون فرار کنن و مهاجرت کنن به کشورهای دیگه؟
چرا حتی هنگامی که میرفتن در آمریکا و اروپا درس میخوندن، بهشون پیشنهاد شغل میشد، باز برمیگشتن به کشور خودشون. چرا؟ این هیچ وقت خودمون پرسیم، برای که مردم خوشحال و راضی و سربلند بودن به کشور خودشون و داشته های فرهنگی و داشته های اجتماعی و سیاسی کشورشون. هنگامی که جشن های 2500 ساله رو شاهنشاه آریامه در ایران ایجاد کرد، این فقط نشون دادن فرهنگ ایران به مردم جهان نبود، این ایجاد اون حس میهن پرستی و اون حس اعتماد به نفس بود در مردم ایران. هنگامی که مردم ایران در تلویزیون میدیدن از چندین از 120 کشور جهان آدم اومده به ایران، از سرانشون شاهان، ملکه ها تا رئیس جمهورها، نخست وزیرها یا نماینده های عالی رتبه کشورهای گوناگون از شرق تا غرب، از کشورهای جهان اول و دوم تا جهان سوم، همه در کشور ما جمع شدند و شاهد نمایش دادن و معرفی و آشنا ساختن فرهنگ چند هزار ساله و عظمت این ملت کهن به ملت‌های دیگه بودند. این برای مردم ایران اعتماد به نفس ایجاد کرد و ارزش ایرانی بودن رو فهمیدند و اون اعتماد به نفس موجب شد که مردم ایران حتی هنگامی که بچه های ایرانی می رفتن به بیرون این کشور و درس می خوندن، بر می گشتن که با سرافرازی به کشور خودشون سرویس بدن و خدمات ارائه بدن و سعی بکنن، تلاش بکنن کشور خودشون رو بسازن. و این اون حسیست که حس ناسیونالیستی به مردم یک کشور میده، اون حس ارزشمندی، حس خودباوری، حس عشق به میهن، حس سازندگی و فداکاری و ایستادن تا نفس آخر برای یک میهن، که هیچگاه در کشورهایی که این حس ناسیونالیستی وجود نداره در مردمش قوی و نیرومند نخواهد بود، اون اندازه‌ای که اون حس در کشورهای ناسیونالیست وجود داره. و اینها تفاوت ایجاد میکنه در عرصه جهانی و در آینده کشورها. از این رو هست که روز به روز حتی در کشورهای غربی که خیلی داعیه حقوق بشر، دموکراسی، رأی اکثریت و یکسانی، برابری، نمیدونم برادری و این گونه چیزها رو میزدن، میبینید روز به روز آن جبهه یا آن بخشی از ملت‌های همین کشورها دارن بیشتر آرا رو میارن و غلبه میکنن در احزاب، در مجلس، در نمایندگی های گوناگون، در ایجاد رئیس جمهور و نخست وزیر، که حس ملی گرایی رو بیشتر تقویت میکنه تا اون احزابی که مثلا چپن یا احزاب کارگری هستن یا احزاب خیلی لیبرال دموکرات هستن. بنابراین از اینجا ما به این نتیجه میرسیم که نه تنها در ایران خودمون، بلکه در جهان داره روز به روز این بیداری ملت‌ها اتفاق می‌افته، برای اینکه روز به روز دارن بیشتر متوجه میشن چگونه مورد تهاجم فرهنگی و تهاجم مهاجرتی و تهاجم جهانبینی و ایدئولوژیک از سوی ملت‌های دیگری که وارد کشورهاشون میشن دارن مورد اون هجوم قرار میگیرن و چگونه داره رنگ و بوی ملیشون رو از دست میده و ازشون میگیره. یک زمانی در مثلا اروپا فرهنگ سازی میکرد کشورهای اروپایی، الان کو اون پاریسی که مردم جهان به عنوان یک الگوی فرهنگ، کلاس و مثلا پرستیج و روابط اجتماعی و مود و فشن و نمیدونم زیبایی های مثلا رود سن و شبهای زیبای پاریس و موزیک و فیلم و چیزهایی که نمایانگر فرهنگ پاریسی بود،
کجا دیگه وجود داره در جهان. وارد پاریس میشین، تو شانزلیزه دسته دسته گدای مسلمان با لچک و چادر و چاخچور خوابیدن، دستاشون درازه سمت مردم در شانزلیزه‌ای که مردم یک زمانی شیکترین مردم رو در اون خیابون میدیدن که راه میرفتن و بهترین زیباترین مغازه ها و به اصطلاح مراکز خرید در اونجا وجود داشت. حالا شما میرید با یک تهاجم فرهنگی وحشتناک، با یک زشتی بی اندازه از جامعه، ظاهر، قیافه و رفتار اون ملت مهاجم به اون فرهنگ در اون کشور میبینید. تازه این برداشت و بینش منیست که نه پاریسیم نه جد و آبادم فرانسوی بودن و نه در اون کشور به دنیا آمدم و بزرگ شدم. این وقتی دیدن من و برداشت منه، ببینید چه زجری یک فرانسوی، فرانسوی تباری که برای صده ها در اون کشور مردم نیاکانی زحمت کشیدن و اون فرهنگ و اون زبان و اون به اصطلاح هنر و اون زیبایی ها رو آفریدن و همه داره چگونه مورد تهاجم قرار میگیره و زیر پا گذاشته میشه و از بین میره. بنابراین یواش یواش این بیداری در ملت های جهان داره صورت میگیره که نه، این گونه هم نیست که ما همینجور باید در فرهنگ ها باز باشه، هر کی دلش خواست سرازیر بشه تو فرهنگ کشورمون و بعدم به مرور فرهنگ کشورمون رو بخورن و ببلن و بجون و توف کنن به بیرون و به جای فرهنگ مثلا فرانسوی یا فرهنگ آلمانی یا فرهنگ سوئیسی یا فرهنگ انگلیسی یا فرق نمیکنه مال چه کشوری هستید، به جای اون فرهنگ و فرهنگ عربی و اسلامی و نمیدونم سودانی و نیجریه‌ای و میدونین، این گونه نمیتونه چرخ رو چرخ در جهان باقی بمونه. از این رو یادمون باشه ناسیونالیسم به معنی نژاد پرستی و نژاد ستیزی و از بین بردن ارزش های دیگران یا حمله به ملت های دیگه یا لشکرکشی یا کشت و کشتار یا دیگران رو تحقیر کردن یا تو سرشون زدن نیست، بلکه شناختن و ارزش گذاشتن به فرهنگ ملی، فرهنگ بومی، زبان و آن چیزی است که دستاورد یک ملت در درازای تاریخ. سپاسگزارم مونا آرتمیس عزیز. منم جا داره که بگم شعارهایی که این روزها جهان وطنی ها و کسایی که همچنان خواهان دوام حکومت جمهوری، حالا بدون اسلامش یا همون جمهوری اسلامی هستن، از واژه دموکراسی استفاده میکنن و بازگشت پادشاهی رو مساوی با فاشیسم میدونن و هر اینو باید خواستم بگم که ملیگرایی فاشیسم نیست، بازگشت پادشاهی فاشیسم نیست، زنده کردن فرهنگ و تمدن کشوری که در طول 1400 سال زیر ضربات تازیانه اعراب تازی به نابودی کشیده شده فاشیسم نیست. فاشیست کسانی هستن که سعی میکنن ما رو از خودمون، در اقلیت هم هستن، ما رو از اصلمون، از اصالتمون جدا کنن و همچنان بر طبل توخالی حقوق و بشر و دموکراسی میکوبن، در صورتی که به قول شما دستشون برای تمام مردم جهان امیدوارم که رو شده باشه، ولی حداقل برای مردم ایران رو شده و پاسخشون در کف خیابونای ایران هر روز داره رساتر و فریاد جاویدشاد داده میشه. سپاسگزارم بانو آرتمیس عزیز. اگر صحبت پایانی دارید میشنویم، اگر نه که من تنها نکته که میخوام اینجا بیافزایم اینه که ما ایرانی ها در فردای آزادی ایران با هیچ کدوم از کشورهای اطرافمون سر جنگ و نزاع نداریم. فرهنگ عربستان فرهنگ جالبی است برای کشور خودش، برای مردم خودش، فرهنگ بومی آن ملت بوده در طول تاریخ و باشه، هیچ اشکالی هم نداره. زبان عربی حتی باشه برای خودشون، هیچ اشکالی هم نداره. همینطور بقیه کشورهایی که دوروبر ما هستن. اما ما میخواهیم ایرانی باشیم با فرهنگ ایرانی خودمون، زبان ایرانی خودمون، جهانبینی و ایدئولوژی
ایرانی خودمون، سیستم کشورداری خودمون و در صلح و صفا در کنار بقیه همسایگان زندگی کنیم، با اونها معامله کنیم، با اونها مبادله کنیم، با اونها رفت و آمد داشته باشیم، توریست عرب بیاد، توریست نمیدونم از ترکیه بیاد، توریست از تاجیکستان، از افغانستان، از پاکستان، از هر جا هر کی میخواد قدمش رو چش میتونه به عنوان توریست بیاد، کشورمون رو ببینه، بره، میتونه معامله و تجارت و بازرگانی با ما داشته باشن، اما با حفظ فرهنگ بومی و ملی خودمون و اونها در چارچوب فرهنگ بومی و ملی خودشون، تا جایی که تهاجم فرهنگی و تهاجم به اصطلاح ایدئولوژیک به کشور ما نداشته باشن، ما با همه اونها هیچ مشکلی نداریم، هیچ ستیزی هم نداریم، آنگونه که در هزارهای طولانی در تاریخ ایران، ایرانیان در پیش از یورش تازیان هیچ گونه مشکلی با همسایه‌های اطراف نداشتن و هرگز نیامدن برای تحمیل زبان و فرهنگ و ایدئولوژی و جهانبینی خودشون کشورهای همسایه رو با خاک یکسان بکنن و با زور شمشیر و سوزاندن و کشتار و زندان و شکنجه دیگران رو زیر چتر خود ما بیارن و نگه دارن. ما این سیاست رو در آینده ایران هم باید به عنوان یک کشور متمدن با تمدن چند هزار ساله داشته باشیم و هیچ ستیزی هم نداشته باشیم با همسایگان و هیچ وقت هم تلاش نکنیم، نه اجازه بدیم در کشورمون موش بدونن، نه خودمون کاری که حکومت جمهوری اسلامی کنونی میکنه از طریق حشد و شعبی و هوتی ها و این و اون در کشورهای دیگه، در کشورهای همسایه کارهای تروریستی بکنن و موش بدونن و بخوان آسیب و آزاری به کشورهای اطراف بزنن. سپاسگزارم. سپاس از شما آرتمیس عزیز. با امید اینکه دوستان عزیز این برنامه ها رو شیر کنن با دوستانشون، چون واقعا هم با آرتمیس هم من الان نصف شب تقریبا میشینیم و با آرتمیس خیلی زحمت میکشه برای تهیه این مطالب که کسانی که برنامه رو میبینن هم خودشون بیاموزن هم با دیگران به اشتراک بذارن. یک تونیا سپاس از همه کسانی که ما رو همراهی میکنن و با همکاری میکنن در این زمینه. بانو آرتمیس عزیز سپاسگزارم. همینطور از شما پاینده ایران جاوید شاه بدرود. پاینده ایران و بدرود.